اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ما به همراه شده. اشکان، وارد دهمین ماه جنگ شدیم در غزه و حمله 7 اکتبر. از اعتراضات در اسرائیل بیشتر بشنویم از در شهرهای مختلف. بله، خب اعتراضات از دیشب آغاز شد. این هفته رو معترضان در اسرائیل هفته مقاومت نامیدن و امروز رو، این روز خاص، روز یک شنبه، دقیقاً روزی که 9 ماه از آغاز جنگ میگذره، از آغاز حمله حماس به اسرائیل، رو هم به روز اختلال ملی نامیدن. اینجایی که من الان هستم، پشت سر من هم میبینید که نیروهای پلیس ایستادن. اینجا چند متری خانه نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو هست. در شهرهای مختلف اسرائیل از صبح امروز، دقیقا از ساعت 6:29، همون ساعتی که حمله حماس آغاز شد، تظاهرات و تجمعات مختلفی برگزار شده، از روبروی خانه وزیران کابینه گرفته تا رئیس کنست، پارلمان اسرائیل، روبروی دفتر هیستدروت که در واقع نماینده کارگران و کارمندان در اسرائیل هست و از اتحادیه کارگران و کارمندان در اسرائیل هست، که تظاهرکنندگان از هیستدروت میخوان که اعتصاب سراسری در کشور اعلام کنه. در همین اورشلیم در نقطه دیگری صبح یک در واقع تجمع کوچک شکل گرفت، اما قرار هست عصر امروز، در واقع به شب که نزدیک میشویم، اعتراض اصلی در اورشلیم باشه، زمانی که تظاهر کنندگان دقیقاً به همین جا خواهند اومد و به سمت خانه شخصی بنیامین نتانیاهو تظاهرات خواهند کرد و این پلیس هم دقیقاً به همین دلیل اینجا ایستادن که از نزدیک شدن اونها به خانه نتانیاهو جلوگیری بکنند. در تظاهراتی که دیشب برگزار شد، هم در تل آویو و هم در اینجا در اورشلیم پایتخت اسرائیل، و هم تظاهراتی که امروز صبح در نقاط مختلف برگزار شد که عمدتاً هم شامل بستن جاده ها و خیابان‌های اصلی در شهرهای مختلف اسرائیل بود، درگیری‌ها و خشونت‌های هم بین پلیس و تظاهرکنندگان رخ داد. چند نفری هم دستگیر شدند. حالا باید دید که وقتی که این تظاهرات امشب در اینجا به اوج خودش میرسه چه خواهد شد. باید گفت که در مواردی در هفته‌های گذشته، زمانی که تظاهرکنندگان بخششون این موانع رو در واقع ازش گذشتن، از پلیس گذشتن و سعی کردند به سمت اقامتگاه خانه نخست وزیر اسرائیل برن، درگیری های نسبتا شدید در اینجا رخ داده. در جبهه شمالی اسرائیل چه خبر اشکان؟ بین اسرائیل و حزب الله لبنان چی داره میگذره؟ خب بعد از اینکه اسرائیل دیروز یکی از مقامات واحد ضد هوایی حزب الله رو در منطقه بلبک 100 کیلومتری مرز با اسرائیل هدف قرار داد و کشت، امروز تا الان دست کم 2 موج حمله راکتی رو ما از سوی حزب الله به اسرائیل داشتیم. موج اول صبح امروز بود که تقریبا 20 راکت به سمت جلیل سفلا در نزدیکی دریاچه جلیل یا به عبری کینرت شلیک شد. در اونجا یک جوان 28 ساله غیر نظامی اسرائیلی به شدت مجروح شد. بعد از اون هم در همین دقایق گذشته، در همین نیم ساعت 40 دقیقه گذشته، بین 20 تا 40 راکت به سمت کوه مرون شلیک کرده حزب الله، جایی که در واقع واحد کنترل هوایی اسرائیل در شمال کشور هم در اون هست و بارها در طول ماه‌های گذشته حزب الله سعی کرده اون رو هدف قرار بده. در مورد این حمله نیم ساعت 45 دقیقه پیش هنوز گزارشی از تلفات یا خسارات احتمالیش نداریم. متشکرم از توضیحات اشکان صفایی همکارم از اورشلیم در اسرائیل همراه ما.